بود 5-6 تا از این باشه از این تقریبا میاد در کن بله شما بابا زغالی بابا رنگیرانی بود 5-6 تا از این باشه از این فرم خانم 100 تا آقا شما دست بگیرید برداشت شما بابا زغالی بابا رنگیرانی بفرمایید دونه گوش
نشینی بدونی رو هم ببهر آره برای اوکی میکنم روی چشمام روی چشم باش ببین فقط امشان نمیشه فردا من برای بفرستم باشه جانت میاد در کن خوش شد خوش سلام چیه؟ اینجا همونجاست بگاه مغازه ما نشون نمیدی؟ خانم زیتون هفرنگه او بابا رنگ بندی سایت بندی رسید Hey,
فقط 60 تومن. ایستگاه بعد در ایستگاه بعد از قطار پیاده شدیم و با توجه به تابلوهای راهنما وارد خط 3 شوید. بله. یا علی اونو که یا میشم اونو که جهت تو رو قابل و این علی شما بدید خودش sonra can aslında dört şey yapmayı var. Böyle kutuları sen size herhalde baba. Sen ama tam 8 daha sonra da. Aslında aslında yapıştı. Ben bilmiyorum. Hacı biraz sağ. Tekem mi şu gün tekem mi? Burada burada. Yes, those are the more eggy than that.
شهر